این هفته خبر تو خبر داره براتون از امام جمعه های هراسون عظما که بدجوری به دست و پا افتادن. غفلت بخوریم سیلی خواهیم خورد. الحذر الحذر، هشدار، همه باید مراقب باشیم. مسئولین نظام مقدس جمهوری اسلامی مواظب باشن. متأسفانه ما در جامعه الان داریم میبینیم غفلتی صورت گرفته، یه ولنگاری فرهنگیه. این تعبیر مقام معظم رهبری است. این جونورها خوب بو چشیدن که چه زلزله‌ای تو راهه، به همین خاطر مدام خودشون رو به در و دیوار میزنن. میبینید تو این فضای مجازی که بخش عمده اون تعفن گرفتند، عده‌ای گویا یک تعهد بدون هیچ استثناء دادن که هر روز صبح که پا میشن علیه جمهوری اسلامی، نظام اسلامی، نظام ولایت فقیه قلم بزنن. یکی نیست به این کله پوچ بگه فضای مجازی چیه. حالا دیگه خود موجی‌ها و کارشناس هاتونم دارن به پا به گور بودن نظام اعتراف میکنن. ببینید اگر انتخابات بعدی یعنی 1404 یک قالب حتی اگر جمهوری اسلامی بود جمهوری اسلامی بود، این جوجه طلبه پرتاب هم اومده از آخوند رئیسی دفاع کنه، اما اینطوری کله ملق میزنه. آقای رئیسی دلار رو 30 تومن گرفته 60 تومن تحویل داده، شاه دلار رو 1 تومن گرفته 7 تومن تحویل داده. رئیسی 2 برابر، شاه 7 برابر. کی دلار رو گرون کرده، رئیسی یا شاه؟ به روباه گفتن شاهدت کیه؟ گفت دومم. اینم برای دفاع از شیخ آویزون شاه شده، اون هم تو شرایطی که خود شاه پرستا به همریشی شاه و شیخ اعتراف میکنن. آیا جمهوری اسلامی نفوذی داره روی بعضیا که ممکنه دور و بر شاهزاده باشن؟ مسلما. اینا آدمای بسیار ماهری هستن. یعنی واقعا شما با یه همچین دستگاهی طرفین اصلا نباید دست کم بگیرید. البته مردم ایران از خیلی وقت پیش جواب شاه و شیخ رو با هم دادن. مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر. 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 مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه مشنگستان این هفته رو با شکرخوری آخوند صدیقی شروع میکنیم که همچنان مشغول مالکشیه و در تأسیس این مؤسسه از نظر نوشتن اساسنامه و افراد غفلتی واقع شد. و این غفلت و اشتباه از ناحیه من بود به علت اعتماد بیجا به کسی که یا به کسانی که نباید اعتماد میکردم. بر اساس سوابق خدمتی که از اونها سراغ داشتیم این اعتماد صورت گرفت. این هم یک کامنت در فضای مجازی به امام جمعه اختلاسگر عظما. دم زدن از آدمیت خوی حیوان داشتن، فقر مردم را ندیدن چشم بستن بر فساد، حکم سنگین در خصوص موی نسوان داشتن، قطعیت کردن به جرم دزدی 1 دانه سیب، اختلاس دوستان از خلق پنهان داشتن، دست مردم را فشردن در کمال احترام، رأی مردم را زدن اندوه لبنان داشتن. در مواعظ میتوان از سادگی دم زد، ولی خانه های آنچنانی در لواسان داشتن میتوان، اما نباید تا به این حد پست بود. ای خوشا قدری شرف 1 ذره وجدان داشت. طرف فکر کرده بود یه سندی به نام خودش و پسراش میکنه و تموم، اما خبر نداشت که مردم چه بلایی سرش میارن.
این بوفالوی ولایت هم که به زور تو قاب دوربین جا میشه اومده تا با قمپز درمانی به بسیجی‌ها روحیه بده. خوشبختانه در خنثی‌سازی تحریم‌های اقتصادی امریکا قدم‌های بلندی برداشته شده است. دیگه امروز تو کشور ما از نتایج و آثار تحریم اقتصادی امریکا دیگه مصیبتی و مشکلی رو حس نمی کنیم. منظورش اینه که تا میتونید قرونبا کنید. البته تا جایی که به بسیجیای ساندیس خور برمیگرده از جیب مردم ایران سیبیلشون رو چرب میکنن. این فقط یه نمونه است. سلام، اینجا ورزشگاه آزادیه. این بسای افطاری هستش که برای همه گذاشتن، تو همه جایگاه هستش به تعداد. داخلش خیلی جذابه. پنیر و گردو، مرغ، یه دونه کیک، یه دونه آب و آب میوه به تعداد زیاد برای همه. حالا که تا اینجا اومدیم، این شما و این یه نمونه از دستاوردهای اقتصادی نظام در سال جدید. جبر جغرافیا یعنی پلاک امارات، پلاک ایران. 1 میلیارد تومان، 40 میلیارد تومان. ماشینا یکی، جنس جو فلاکا آلومینیوم، فقط نوشته های روش فرق میکنه. تیبیریش به روزی افتاده که خودش اینطوری به خودش لگد میزنه. تو مجری تلویزیون ما 2 مجری داریم که خلوچلن. یکی بهمن هاشمیه. سلام بهمن جو، سلام سلطانی. اون الان تو زنجیر بستنش که نیاد اینجا. بعد از اونم اینه، یعنی اول اینه اون بعد اونه. این دوتا مجری خلوچل صدا و سیما. من نمیدونم صدا و سیما براش به اینا پول میده میاره تلویزیون. مثل این که برام سوال شده شبکه 4 برای چی وجود داره وقتی که نگاه نمیکنه. البته از این خلوچرها تو نظام زیادن. یه نمونهش این 2 آخوند که میخواستن بازارگرمی کنن اما نتیجهش این شده. یکی بیا اینجا نقاشی یکی جایگه آره. امروز برای بوزا کوچیک مسابقه داریم ما. بودو صدا منو میشنوی؟ بسم الله. اینور آخر کارم یه برنامه خیلی خاص داریم. این پنگوئن بیشتر تماشاچی و مشتری داره تا اون آخوندا. در آخر مشنگستان توجه شما رو به یه سیمانکاری دانش بنیان جلب می‌کنیم.